خب میایم به ادامه درس‌های روزهای گذشته. برنامه وردپد یک متن در قسمت اضافه میکنم. بخش پکچر، وقت را آوردن تصویر است. کلیک میکنیم. هر قسمتی که شما تصویر داریم میرین یک تصویر انتخاب میکنیم. میریم از درایو سی، ویندوز، بخش وب، والپیپر و از این والپیپر ها یک دونه انتخاب میکنیم به شکل تصویر ما رو نمیخواستیم میتونیم پس دوباره از کیبورد دلیتش بکنیم. اون تصویر رو میریم پکچر کلیک میکنیم و یا هم اگر مستقیم میتونیم تصویر تبدیل بکنیم پس بالای پکچر کلیک بکنیم، چند پکچر بگیم تصویر به تصویر تبدیل شد. بخش بعدی قسمت ریسایز پکچر است. میتونیم اندازه تصویر رو تغییر بکنیم. میگم 20% باشه. اوکی، تصویر کوچکتر میشه. اندازه رو کوچک بزرگ میکنیم از قسمت ریسایز. اگر لاک اسپکت ریشیو رو باید داشته باشیم، ببینید در این من نوشته میکنم 15% در ورتیکال هم نوشته میشه. اگر نمیخواستیم غیر فعال بکنیم بگیم از این لاز 20% باشه و از ورتیکال باز 15% یا 16%. اوکیش بکنیم. میتونیم غیر مسئولانه از قسمت تنظیمش بکنیم. بعد از این موضوع بخش پن دراوینگ است. میتونیم برنامه پن رو در داخل برنامه وردپد باز کنیم. کلیک کنیم. برنامه پن باز میشه. هر رسومی که شما ایجاد انجام میکنید در قسمت خط منحنی میگیریم و بس میشه. اگر برنامه پن بسته بکنیم این رسومی ما فعلا در کجا آمده؟ در برنامه وردپد. تغییرات میریم پس وارد دبل کلیک بکنیم بالاش و میتونیم شما تغییرات بالاشون بالا میکنیم. فرض مثال در قسمت یک خط یه مقدار خط یا یه فرض مثال نشون میگیم مقدار x یه نشون میگیم مقدار y و این نشون میگیم مقدار z نمی‌خواستیم بگیم. دیدن تا میتونیم تاریخ ساعت با شکل‌های مختلف در قسمت وارد بکنیم میشه و بخش insert object میتونیم بعضی برنامه دیگه رو باز بکنیم. در قسمت می‌بینیم در شما اجازه میده که برنامه دیگه رو که در کامپیوتر نصب داریم در قسمت چی بکنیم باشون. فرض مثال ببینیم در قسمت بخش اکسل باز میکنیم کلیک میکنیم و اکسل در داخل برنامه وردپد باز. ایسان هر جدولی که بسازم زمانی که رو بستش بکنیم این جدول ما در کجا میاد در وردپد. کسی که این کار اختیار میکنیم شما از قسمت insert object میتونید کار انجام. و اگر میخواین محتویاتش نشان داده نشه میتونید بگین اکسل زمانی که ما بازش کردیم باز به شکل یک آیکن نشانش که اوکیش میکنم. حال زمانی که ما در این قسمت یک جدول بسازم محتویاتش در قسمت خود داکومنت وردپد برام نشان نمیده داخل آیکن میشه. این دیسپلی از آیکن است به شکل آیکن. و بخش کرییت فرام فایل است که توسط میتونیم از یک فایل بیاریم. فرض مثلا این داکومنت خود در دسکتاپ به نام داکومنت ذخیره میکنم. یک داکومنت نو میگیم در قسمت یک متن نوشته میکنم. میخوایم این متن با این متن یک جا بسازیم میشه. پس آن در این قسمت انتر میکنم insert object میگیم کرییت فرام فایل براوز از قسمت روی دسکتاپ معلومات بر ما آورد. اوکی. اگر به شکل آیکن میخوایم نشان داشته باشه و یا هم لینک داشته باشه یا نداشته باشه کلیک بکنیم و با شما در قسمت متن چی میکنم اضافه میکنم. این گرفتن از فایل یا create from file. بعد از این موضوعات بخش بعدی فایند است. فایند بخاطر جستجو کردن یا پیدا کردن است. بعضی لغت ها یا بعضی کلمات اینا را اگر شما میخواین پیدا بکنید از قسمت فایند میکنید کار. حرف ها بخواین، کلمه را بخواین، عبارت ها بخواین دیگه نوشتن میگم برام پیدا بگو پاور فول. زمانی که من فایل نکس بگم برام پاور فول پیدا میگه یک دانه است. یا اگر بیایم در این قسمت برش کنم کلمه دیگر نوشته کنم که کیپ یور یک عبارت نوشتم کیپ یور را پیدا کنم میگه در این سال در قسمت فایند دو آپشن است. مجهول ورد اونلی ای چی میکنه ببینید ما میگیم ای را پیدا کنیم. ای بسیار زیاد پیدا میشه در داخل کلمات هم پیدا میشه. چارت یا اند سمارت پیدا. اما اگر این آپشن فعال بکنید باز ای آی را پیدا میکنید فاصله داشته باشه یک کلمه باشه. ای یا فرض مثال ای ای باتن تیبل آی که یک معنا میده ما رو باتن پیدا. و مچ کیس اگر دیس هم بیایم نوشته بکنیم که ویدیو رو برام پیدا کنیم. ویدیو در مجموع در داکومنت چند یک 2 3 4 دانی نوشته است بس. اما اگر ما فعال بکنیم باز به این معنی ویدیویی رو پیدا تا اون حروف کوچک انگلیسی باشه از به شکل یک دونه کنه بس. اگر بخوایم ویدیویی که هر فعالشون بزرگ باشه پس باید به اون شکل نوشته کنیم. وقتی که شما مشکل فعال میکنید باید حروف کوچک و حروف بزرگ من نظر دیگه حروف کوچک پیدا کنید یا با حروف بزرگ. و اگر
چک مارک میکنید مجهول ورنولی را که اونایی رو پیدا میکنید باعث یک کلمه مستقل بشه با خود پیشوند پسوند نداشته باشه. این موضوع فایند است. ریپلیس میتونید جاگزین بکنید. پر مثال میگم ویدیو رو پیدا بکو تبدیلش بکو به اودیو، اون فایند نکست پیداش بکنه، هر قسمتی خواستین ریپلیس جاگزینش بکنید. این رو نمیخواستین اون فایند نکست بگید دیدم بگین ریپلیس. اوکی به این شکل بکنید که از این کار و سلکت آل تمام متن انتخاب بکنید. اگه تغییرات بالای تمام متن میخواید پس سلکت آل میکنید و هر تغییرات میکنید انتخاب کنترلش وقتش. در تب ویو موضوع زوم ان صفحه نزدیک بکنه، زوم اوت صفحه را دور بسازه، صفحه حالت نرمال خط کش نشان بکنه تا و بخش استاتس بار ظاهر شود و باید اندازه‌گیری خط کش از این قسمت میتونید تعیین بکنید. باید اندازه‌گیری خط کش چی باشه و ورد رپ چی میگه. ببینید زمانی که ما در قسمت متن نوشته میکنم اگر بخوایم که در خط پایین نوشته بکنم باید انتر بکنم در خط پایین. اگر من انترم نکنم تا قسمت خط کش که میرسه خودش در خط پایین میاد. چرا؟ وقتی در قسمت ورد رپ برش گفته که رپ تو اگر رپ تو ویندو انتخاب کنم خط کش متعینی قسمت خط کش من نظر نمیگیره، حالا اگه ویندو رو من نظر. یعنی اگر انتر نکردیم تا قسمت ویندو پیش میره و اگر نو رپ بگیم و ایمان اگر ما انتر نکردیم اداموار باشه اصلا در خط پایین نه تا که انتر. این موضوعات رپ ورد رپ میتونیم به شکل شما تنظیم شد و محتویات برنامه ورد اینا کار بکنید. چلو روز بعد در وقت